عرش الهی با دیدن موی دختران این سرزمین نخواهد لرزید، اما با آه مظلومانه مادران شهدای جمعه خونین زاهدان حتما خواهد لرزید. با رنج بیماران خاص که در به در به دنبال دارو هستند، با تشنگی مردم استان سیستان و بلوچستان، با رنجی که جامعه معلولان میکشند، با دردی که مردم حاشیه‌نشین مرادآباد و هوت‌آباد و کمب و عثمان آباد و میرآباد و نوک‌آباد و چادران هر روز لمس می‌کنند، با رنجی که یک سخت سوختکش ریندانی یا اهل سند و کلانی هر روز برای تأمین معیشت خود دست و پنجه نرم می‌کنند، حتما خواهد لرزید. پیشانی ار ز داغ گناهی شود سیاه، بهتر ز داغ مهر نماز از سر ریا. نام خدا نبردن از آن به که زیر لب بهر فریب خلق بگویی خدا خدا. متشکرم.